خب سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یه آموزش دیگه در خدمتتون هستیم. این دفعه میخوایم بریم سراغ اه، تلتون. حالا من این تصویرم اینجاست، این ور اگه بذارمش معلوم میشه که تلتون هست. اینجا داریم توی تلتون تلگرام میخوایم ببینیم که تو تلتون چه اتفاق داره میفته. من این لایبرری استفاده کردم قبلا، ولی خیلی نمیدونم که دقیقا چجوری داره مکانیزمش رو میچینه و برام جالب بود که بریم سراغش و یه سری چیزا در مورد این بخونیم. مثلا بریم تو قسمت نتورکش ببینیم که داره چیکار میکنه و دقیقا به چه شکل داره انجام میده. من اولین کاری که میکنم قبل از هر کاری ترجیح میدم که این رو کلونش کنم. من اینو کلون میکنم و میام دوباره. خب برگشتم با نسخه کلون شده این. آم، ببین، من اگزمپلاشو نمیخوام برم سراغش فعلا، چون که اگزمپلاش خیلی سخت نیست و اینا. میخوام ببینیم که دقیقا داره تو لایه های دیگه چی کار میکنه، مثلا کانکشن رو چجوری برقرار میکنه و دقیقا به چه روشی داره این کار رو انجام میده. من اینو میبرم این ورتر. بریم سراغ مثلا فرض کن HTTPش. بذار یه چیز خوب دندونگیر پیدا کنم که ببینیم اونجا داره از چی استفاده میکنه. حالا اینو میتونیم بریم داخلش یا نه؟ آره، تو کانکشن میتونیم بریم و از یه چیز استفاده کنیم که یه مقداری اینجا اومده که این گفته کلاس کانکشنی که ما داریم استفاده میکنیم از ابسترکت کلاس داره. این داره یه ابسترکت کلاس تعریف کرده تو اینجا که خب این پیاده سازی ها رو ما توشون انجام بدیم. یعنی کلا گفته که یه رپریه روی کلاس کانکشن async و اوپن کانکشن. من ببینم اینجا که اصلا خود async رو ما داریم یا نداریم. اینجا async رو داریم که رو اینیتش داره میبینیمش، مثلا کoroutinaش. در ویدیو قبلی در مورد این مسئله یه ذره صحبت کردیم که ایسینکو چجوری داره مثلا قسمت سمافور رو داشت پیاده سازی میکرد. حالا اینجا کروتین رو داریم. یه مقداری جالب شده برام این قسمت به طور کلی، ولی فعلا بریم سراغ کانکشن ببینیم مثلا چیکار داره میکنه. کانکشن توی تلتون کاری که داره انجام میده، میگه که یه رپری هست روی ایسینک اوپن کانکشن. اینو در موردش اینو گفتم بهتون. میگه که ساب کلاس ها will implement different transport modes as atomic operation which this class is doing, since the exposed interface simply puts and gets complete data payloads to and from queues. The only error that will raise from send and receive method is connection error, which will raise when attempting to send if the client is disconnected. Includes remote disconnections. Um, These static attributes should be refined by connection subclass, should be one of packet codec implementations. تو اینیت این کانکشنی که ما داریم میبینیم که من الان اکورنسش رو نمیدونم کجا داره اتفاق میفته. حالا اینجا داره نشون میده بهمون، میگه که آقا تو این پروژه تو بیس کلاینتمون داره استفاده میشه، تو HTTP داره استفاده میشه، تو TCP TCPA breached، تو TCP فول استفاده میشه، تو TCP اینترمدییت استفاده میشه که حالا سراغ اینا باید بریم بعدن، ولی فعلا حالا میدونیم که این کانکشنه داره اینجوری استفاده میشه. تو متد ورودیش داره آی پی و پورت و دی سی آی دی که میشه برای MT Pro 2 هستش. یه دونه چی نوشته It's an abstraction leak که اینو نمیدونم این داستانش چی. اینو من
بذارید از AI همین اول برم سراغش رو اینو بپرسم ازش. اگر اینجا مشکلی نداره بذارید AI احتمالاً زیر تاثیر من اینجا باید جواب بده بهمون. این لحظه این تصویرمو جابجا میکنم میذارم این بر فعلا چون به AI نیاز داریم. میگه که this lines refers to a potential design issue in the code. Let me explain the comment. Only for empty proto it's an abstraction leak. This comment indicates that the DCID parameter is only used when dealing with empty proxy connections, a type of proxy control protocol used in Telegram. It's considered an abstraction leak because the base connection class shouldn't need to know about DC. DC همون دیتا سنتره. Data center ID رو میگه. DCID اینه. As this higher level concept specific to Telegram empty proxy protocol. Having this parameter in the base class violates the abstraction principle as it exposes implementation details that should be encapsulated in the specific empty proxy related classes. Ideally, this parameter should probably only exist in empty proxy specific connection class rather than the base connection. که an abstraction leak occurs when implementation details that should be hidden leak into a more general interface or abstraction. In this case, Telegram specific concept DCID is present in the general connection handling code, which makes this code less clean and more tightly coupled than it should be. This comment appears to be a self-aware note from the developers acknowledging this design compromise. خب ببینید نکته که وجود داره، حالا مسئله خوبی رو مطرح شد اینجا تو فقط امتی پراکسی ما به دیتا سنتر آیدیه یا دی سی آیدیه نیاز داریم، ولی خب توی ورودی حالا در حقیقت کانستراکتور این کلاس داره ورودی داده میشه و این ابسترکشن لیکه. یعنی ما یه مفهومی داریم به نام ابسترکشن لیک که شما وقتی که تو کلاس ابسترکتتون دارید تعریف جنرالی انجام میدید، یه جنرال پرپس دارید کار میکنید، اما میاد یه چیزی رو استفاده میکنید که فقط برای یکی از اون حالا تایپ هایی که میخواید تعریف کنید. مثلا فرض کن امتی پراکسی قابلیت استفاده داره و اینو مجبورید که تو جنرال این تو کلاس بیستون بذارید. این بهش میگن ابسترکشن لیک. حالا مفهوم مهمی هستش. یه مقداری give me some examples of abstraction leak. خب ببینید یه مفهوم دیگه ای رو داریم نامش صحبت میکنیم، یعنی این مفهوم جدید کاملا، یعنی در مورد صحبت نکردیم قطعا، منظور اینه از جدید بودنش. در مورد مثلا دیتابیس ابسترکشن لیک ببین مثال رو ببینیم با هم. اینجا کلاس یوزر سرویس داریم که میاد میگه آقا گت یوزر کن و تو سرویس چه اتفاقی داره میفته؟ میاد اینجا this is an abstraction leak because SQL details are exposed in a high level service class. ببین تو سرویسه داره میاد دی بی اکزیکیوت میشه، حالا میگه select a star from users where ID فلان. میگه تو لایه یوزر سرویس شما اومدی کار دیتابیسی کردی، کار ریپو کردی. خب این ابسترکشن لیکه که درستش چیه؟ اینه که بیام تو ریپازیتوری در حقیقت find by ID کنیم. خب این ابسترکشن لیک پس یک ایراد دیزاینی هستش که خیلی موقع ها ممکنه که پیش بیاد. یا مثلا مثال دیگه اینجا اومده که
داکیومنت منیجر رو تعریف کرده که میاد میگه save document leaks Windows specific path format in what should be a platform independent class. ببین اومده مثلا گفته درایو C documents file text. خب این فقط برای ویندوز داره استفاده میشه و مشخصا توی بقیه سیستم عامل ها به دردمون نمیخوره و این خب مشخصا یه ابسترکشن لیک داره محسوب میشه که میاد اول استوریج سرویس از استوریج سرویسمون، یعنی این سرویس رو ورودی میده بهمون، اینو میکنه استوریج، بعد میگه آقا تو استوریج سیوش کن. حالا اون میتونه شامل چیزایی باشه، یعنی مثلا داخلش شامل پث باشه، فایل پث رو میتونیم داخل اون بدیم. یا مثال دیگه ای، مثلا اینجا تو نتورک کلاینت ما یه کلاس نتورک کلاینت داریم. تو اینجا میاد یه سرور آیدی رو میده، یه دونه پروتکل ورژن رو میده. پروتکل specific details leaked into generic client. مثلا میگه تیپ TCP keep alive true empty proto DC ID server ID protocol specific concept leaked. میبینید اینجا هم همون، حالا مثالی از شبیه به مثال خودمون زده، مثالی که داریم اینجا، و پروتکل ورژنمون هم حالا پروتکل ورژن. و اینجا هم مثلا مثال دوباره HTML details مثلا لیک شده تو بیزنس لاجیک. خب مشخصا تو لایه یوزر پروفایل ما نباید مثلا برای دیسپلیش اینجا کد HTML CSS ببینیم، ولی این HTML که بهتر اپروچش میشه self.name و self.email رو به شکل جیسون داریم اینجا خروجی میدیم. خب این حالا مطلب جالبی بود که گفتیم بهش برسیم و در موردش صحبت کردیم. پس اولین مسئله ابسترکشن لیک بود که تو یک کامنت اینجا صحبت شده بود در موردش، ولی خب ما یه ذره دیتیل تر در موردش صحبت کردیم. لاگر اومده اضافه کرد پروکسی، لوکال آدرس، ریدر، رایتر، کانکتد، سند تاسک، ریسیو تاسک، کودک. این مفهوم مفهوم TCP obfuscation اینو باید سراغش بریم خب و در موردش صحبت بکنیم. فعلا حالا در مورد obfuscation صحبت نمی کنیم، ولی بدونیم که اینو داریم توی اون پاکتمون که برای اینکه در موردش صحبت بکنیم. send کیو رو داریم که میشه asynco.q1 یه دونه اینجا داره ورودی میده که حالا اینو باید ببینیم مثلا این داره چیکار میکنه. میکسین لوپ باوند میکسین داره صحبت میکنه. کیو میگه که useful for coordinating producer and consumer coroutines. If max size is less than or equal to 0, the queue size is infinite. If it's an integer greater than 0, then awaits puts will block when the queue reaches max size until an item is removed by get. که اینجا تو ورودیش ماکس سایز رو بهش میده که حالا اونجا هم ما دیدیم یک داده بهش، فقط ماکس سایز رو میگیره و ورودی میده بهش که هم سندر هم ریسیور کیو رو با سایز یک داره تعریف میکنه. اینجا یه استاتیک متد تعریف کرده، گفته که آقا رپ وب سوکت SSL. خب میگه اگه SSL مودمون نان بود بیا ران تایم ارور بده. میگه cannot use proxy that requires SSL. تو ورودیش چی داره بهش میده؟ یه سوکت داره بهش ورودی میده اگر نگاه کنیم، و خروجیش هم کاش این خروجی رو هم تعریف میکرده اینجا واسهش که چی داره خروجی میده. فقط دف اومده تعریف کرده. اگه SSL ماژول نیاز داشته باشه اینجا بهش ارور میده، میگه آقا تو ران تایم ارور بدیم. در نهایت ریترنش چی اگه نه، یعنی داشتیم SSL مود رو کجا داره بهش ورودی میده؟
من باید ببینم اینجا داره کجا استفادهش میکنه از این. خروجیش که سوکته، مشخصه. اینجا اومده گفته که اگر SSL وجود داشت، خب SSL من نمیدونم اینجا چجوری داره ورودی میده بهش. من ببینم SSL کجاست. توی دف کانکتمون در حقیقت که این کانکتر داره کجا کال میشه. اینم باید ببینیم باز کانکتر داره کجا کال میشه. تو جای دیگه هم داره کال میشه دیگه، ولی اینجا فعلا تو اون فانکشن اصلیه دیگه کال میشه دیگه. اونو ولش کنیم. این کانکتر تو اینجا داره کال میشه. ببین کانکتمون داریم که تایم اوت داریم. SSL اگه نان باشه میاد چیکار میکنه؟ کانکت میکنه SSL رو. بعد این کانکتر چیکار میکنه؟ میگه اگر لوکال آدرس رو نداشتیم که الان در مورد اینا صحبت میکنیم، فعلا در موردش نمیخوایم الان حرف بزنیم. میگه اگه SSL نان بود، کجا داریم SSL رو؟ میگه اگه if SSL بود بیاد wrap socket SSL wrap socket in SSL context. سوکت رو رپ میکنیم رو SSL context. من در مورد این میخوام صحبت بکنم، در مورد همین یه دونه متدی که ما داریم که استاتیک متد هم هست. wrap SSL in socket wrap socket in SSL context. خب میخوایم که در مورد این یه دونه متد صحبت بکنیم. فکر کنم کافی باشه برای این ویدیو و در مورد این مسئله. خب بذار من اول استفادهش رو دیدیم یه بار با هم که اینجا داره استفاده میشه. بریم سراغ این wrap socket in SSL context. خب بریم سراغ AI. This line is commenting on the SSL secure sockets layer wrapping process in a connection code. When SSL is enabled, the SSL connection needs to be wrapped in SSL context to enable encrypted communication. حالا مثالش رو زده، گفته که آقا مثلا تو این کده این سوکت رو میگه آقا بیا رپ کن تو SSL context. If the SSL parameter is provided, not none, the raw socket is wrapped using the wrap socket SSL method. This wrapping process adds SSL TLS encryption to the connection. The SSL wrapping is important because it encrypts the data being sent over the network, provides authentication of the server, and ensures data integrity during transmission. This is particularly important when connecting through proxies to ensure the connection remains secure even when going through intermediate servers. ببین مکانیزمی که ما توی کانکشن های بر مبنای پروکسی داریم اینه که ما یه اینترمدییت سرور این میانه کار هست. و این به چه معناست؟ این به این معناست که شما از کانکشن یه سرور دیگه دارید استفاده میکنید. مثالی مثلا تو پروکسی های تلگرام مثلا empty proxy. و نکته اینه حالا ما از این SSL کانتکست داریم استفاده میکنیم برای اینکه چه اتفاق بیفته؟ برای اینکه کانکشنمون سکیور باشه در حین ترانسمیشن دیتا، در حین انتقال دیتایی که داره اتفاق میفته. حالا this actual wrapping is done by wrap socket SSL method which uses Python SSL module to create a secure SSL context around the socket with a specific setting. SSL ورژنش میشه پروتکل SSL ورژن 23 و سایفر سویتش میشه ADH.
AES 256 SSA Automatic Handshake on Connection. خب deep dive in this concepts and give me some more examples. خب اینجا من مثالش رو زده، گفته Basic SSL Socket Wrapping که از SSL و سوکت داره استفاده میکنه. SSL داره create default context، سوکتش میشه socket.socket AFINT یا init، socket.socket stream. SSL socket میشه context.wrap socket، socket.server host name که میشه مثلا example.com. custom SSL که اینجا اتفاق افتاده اگه نگاه کنیم. خب ببینیم که حالا اینجا تو این متد داره چی کار میکنه. میاد میگه از SSL مود استفاده کن که این SSL مود اینجا داره استفاده میشه، ورودی داده میشه. میگه import SSL از SSL مود. اگر هم نتونستی ایمپورتش کنی بیا ارور بده. اینجکشنش این شکلی داره اتفاق میفته. پس این SSL مود همون در حقیقت لایبرری SSL پایتون هست. میاد میگه از این استفاده بکن، سوکتی که ما داشتیم و که اینجا ورودی داشتیم میدادیم و بیا ورودی بده بهش، دو هندشیک آن کانکت هم ترو بذار و SSL ورژن هم بذار ورژن 23 و سایفر ADH AES 256 SHA استفاده کن. که حالا در مورد این سایفره میتونیم صحبت کنیم، ولی به نظرم بلک باکس ببینیمش فعلا، ببینیم که این رپ سوکت داره چی کار میکنه تو SSL پایتون، تو خود بحث SSL پایتون. کاری که داره اتفاق میفته اینه که یه سوکت میگیره، کی فایل میگیره، اینا آپشناله. کرت فایل رو داریم میدیم، سرور ساید رو نمیدونم، کرت ریکوایرز رو داریم و SSL ورژن و از این جور چیزا که اینجا اومده رپ سوکت رو پیاده‌سازی کرده. خب حالا تو اینجا توضیحاتش هم داده. اینجا تا اینجا رسیدیم که آقا یه کانتکست داریم، SSL کانتکست رو بیا سوار کانتکست اصلیمون بکن. خب و بحث کانتکست رو داره مطرح می‌کنه. من به نظرم بحث بعدی که میتونیم درش صحبت بکنیم و بحث اساسی هست، بحث کانتکست ها هستن. تو کانتکست ها اینجا اومده SSL کانتکست رو استفاده کرده، از پروتکل TLS کلاینت داره استفاده میکنه، سایفرش رو داره میده بهش، وریفای مودش رو میده و وریفای لوکیشن. میگه از کدوم پس مثلا من بیام کرتشو کرت فایل رو بیام در حقیقت لودش کنم، یه همچی چیزی که حالا یه سه چیزای شبکه‌ای داره. من خیلی نمیخوام واردش بشم، میخوام کلا در مورد کانتکست صحبت کنم بیشتر و توضیح بدم ببینیم که اصلا کانتکست داره چیکار میکنه، SSL کانتکست چیه و کانتکست کلا تو پایتون چه معنی داره و اینکه ما داریم رپ میکنیم مثلا سوکتمون رو با SSL کانتکست داره چیکار میکنه. خب tell me more detail about context and contexts in Python and generally context concepts in programming languages. این به نظرم الان مسئله مهمتری هست. For example, context in Golang or Java. خب ببین مسئله که الان ما داریم صحبت میکنیم، ما از یک مسیری شروع کردیم رسیدیم به این که آقا
الان ما میخوایم یه سوکتی رو رپ کنیم تو SSL کانتکست به طور کلی. و حالا اینکه ما در مورد SSL صحبت کردیم که این مکانیزمی است برای اینکریپشن در حین ترانسمیشن دیتا. SSL داره اتفاق میفته. SSLی که داریم میشنویم و میدونیم در موردش حالا توضیح بخوایم بدیم در مورد SSL و خود پروتکل های HTTP و مدل انکریپشنش و اینا خیلی خوب مفصل میشه، ولی فعلا چیزی که داریم در موردش صحبت میکنیم این هستش که عرضم به خدمت شما که کلا الان رسیدیم به این بحثه که کانتکست داره چی کار میکنه. ببین ما حالا گفته که بیایم در مورد کانتکست ها صحبت بکنیم. من تایم ویدیو رو هم ببینم، الان 25 دقیقه تقریبا داریم صحبت میکنیم که سعی میکنیم تو 5 6 دقیقه آینده دیگه تمومش بکنیم، بخاطر که طولانی نشه خیلی امروز. میاد میگه که کانتکست منیجر این using with statement کانتکست منیجر تو پایتون. حالا میگه یعنی چی؟ میگه مثلا with open فایل مثلا txt as if میشه کانتنتمون f.read file automatically close after this block. این کانتکستیه که داره اتفاق میفته. جنرالی میخوایم در مورد کانتکست صحبت بکنیم. حالا بریم سراغ دیتابیس کانکشن. کاستوم کانتکست منیجر یوزینگ کلاس. میگه یه دونه دیتابیس منیجر ما دیتابیس کانکشن داریم که دف اینترش رو داریم صحبت میکنیم. میگیم تو اینتر این کلاسی که ما داریم، حالا این متد بیلدین هست توی پایتون. میگیم self dot connection میشه connect to db و در نهایت self dot connection رو بیا استفاده کن. تو اگزیتش هم بیا کانکشن ما رو کلوز کن. خب ما یه چیز داریم تو گولنگ به نام دیفر که کانکشن دیتابیسی رو که باز میکنیم به کمک این دیفره تو ابتدای فانکشنمون، مثلا اگه بگیم فانک نمیدونم تست مثلا open db، خب اینجا مثلا من اگر حالا این اوپن دی بی ما فرض میکنیم که مثلا یه ریسیوری باشه از یک حالا در حقیقت استراکتی که ما قبلا توضیح مثلا دیکلرش کردیم. خب مثلا این دی بی کانکشن باشه. خب این تایپش دی بی کانکشن حالا مثلا دی بی باشه یا همچین چیزی رو. حالا من دقیق یادم نیست دارم درست بنویسم این فرمت و سینتکس رو یا نه. الان فعلا سینتکس بر ما خیلی اهمیتی نداره. کاری که میکنیم مثلا میگیم آقا دیفر کن این دی بی رو داد کلوز مثلا یه همچین چیزی. خب گو هم فکر کنم چیز نداشت، سمیکالن نداشت. که این در نهایت میاد وقتی که فانکشنمون کارش تموم شد کلوز دی بی رو هم صدا میکنه. این میشه حالا دیفر تو گولنگ. پس استفاده از این روش در حقیقت به ما کمک میکنه که حالا ما بیایم یه کانتکست رو چیز کنیم. حالا تو خود گولنگ کانتکست رو خیلی جدی‌تر داره صحبت میکنه که جلوتر بهش میرسیم. هم به جاوا کانتکست میرسیم هم به گولنگ کانتکست. بحث کانتکست ها، پس اینجا ما اومدیم یه دی بی کانکشنی مثلا باز کردیم. اینجا میگه یه کانتکست منیجری داریم ما استفاده میکنیم، با کلاس داریم این کارو میکنیم. تو اینتر رو اگزیتش اومدیم این چیزها رو تعریف کردیم. خب حالا وقتی که میخوام استفادهش بکنیم میگیم دیتابیس کانکشن از دی بی، مثلا دی بی اکزیکیوت کن استار یوزرها فلان، مثلا همه یوزرها رو به من فچ کن. حالا SSL کانتکست چیکار داره میکنه؟ این کاریه که داریم انجام میدیم. میگه مثلا سوکت دات کرییت کانکشن از سوکت. خب این سوکت رو کجا تعریفش کردیم؟ اینجا تعریفش نکردیم. آها، میگه with socket dot create connection as socket. بیا حالا کانتکست رو دات رپ سوکت کن از اس مثلا اس سوکت. خب و اس سوکت میشه سند که میگه این بیا رپ کن داخل یه چیزی SSL کانتکسی و دیگه از اینجا به بعد ما کانتکست هستیمون میشه اون SSL کانتکست. بریم سراغ گو کانتکست. اینجا گو کانتکست واسه چی داره استفاده میشه؟ واسه کنسلیشن و تایم اوت استفاده میشه. استفاده اصلیش اینه ها، میتونیم استفاده های دیگه هم ازش انجام بدیم. مثلا فرض کن فانک دو ریکوست یه CTX کانتکست دات کانتکست رو بهش میدیم، ارور هم اینجا پاس میدیم.
میگیم آقا سلکت مثلا تو کیس فلان اگر دان شد، خب تو کیس return ctx.error، ارزم به خدمت شما time dot after to that to cross time dot second، بیا مثلا ریترن کن نیل. خب یه همچین چیزی using context with timeouts. کانتکست رو حالا اینجا گرفتیم و کنسل هم داریم، جفتشو داریم. میگه کانتکست with timeout میشه کانتکست دات بکگراند، بعد از مثلا یه ثانیه میاد کانتکست ما رو تایم اوت میزنه بهش و این دیفر کنسلمون هم دیدیم دیگه. اینجا هم داریم این کار انجام میدیم. دو ریکوست هم کال میکنه سی تی ایکسمون رو. اینجا تایم اوت تعریف کنیم و برای همچین چیزی. حالا اسپرینگ فریم ورک یه فریم ورکی تو جاوا هست که خیلی معروف هم هست و اینا، داره کانتکست چجوری استفاده میکنه؟ اپلیکیشن کانتکست این اسپرینگ. میگه اپلیکیشن کانتکست داریم، میدونه نیو کلاس پس XML اپلیکیشن کانتکست داریم که از config.xml داره استفاده میکنه. یوزر سرویسمون میگه context.getBean user service.class using try with resources similar to Python's with. خب try with resources میگه try file input FIS new file input stream txt resource automatically close. مثلا با این داره این کانتکست رو در حقیقت استفاده میکنه. حالا کی کانسپت across languages. خب ببینیم تو همه لنگویج ها ببینیم اصلا داره چی کار میکنه این کانتکسته. یکی ریسورس منیجمنت، دوم این که اتوماتیک کلین اپ، یعنی جزء ایناست دیگه، این زیر مجموعه اونه. اتوماتیک کلین اپ اف ریسورسز، مموری منیجمنت، کانکشن هندلینگ و فایند هندلینگ. این کاری که داره کانتکست انجام میده. یه کار دیگه اینه چیه؟ استیت منیجمنت بیاد برام انجام بده. کانفیگریشن ستینگ رو میتونیم تغییر بدیم، این توش ست کنیم. انوایرمنت وریبل رو میتونیم ست کنیم. اپلیکیشن استیت رو میتونیم چیز کنیم. سکیوریتی کانتکست ها رو میتونیم بهش ورودی بدیم، مثل همین SSL که داریم که این مدلی از سکیوریتی کانتکسته. و کار بعدیش لایف سایکل منیجمنته که در موردش حالا هنوز صحبت نکرده بودیم، ولی چیزی شبیه به همون حالا کنسلیشن و نمیدونم تایم اوت و اینا، اینم جزء لایف سایکل اپلیکیشن شماست. این لایف سایکل اپلیکیشن چیز مهمیه، یعنی باید یه مفهوم درستی از این مسئله رو داشته باشیم. میشه لایف سایکل کانتکست کلاسش تو اینیتش مثلا استیت رو خالی میذاره، تو اینترش سلف دات ستاپ رو صدا میکنه و ریترن میکنه سلف رو، تو اگزیتش کلین اپ میکنه. این میشه یه لایف سایکلی از یه اپلیکیشنی که شما دارید و این لایف سایکل به شدت مهمه. مثلا فرض کنید توی برنامه‌نویسی اندروید این لایف سایکل خیلی مهم میشه، یا مثلا تو ریاکت لایف سایکل خیلی مهم میشه. خب مثلا مثالش رو تو ریاکت هم میتونم براتون بزنم، چون مثال ریاکت مثال ملموسیه که این لایف سایکل ها داره کارهای مهمی میکنه. مثلا آن ماونتش یه کاری انجام بدیم، نمیدونم آن فلان چیز مثلا یه چیزی انجام، آن اگزیت مثلا یه چیزی انجام بدیم و یه همچین چیزی. برای سکیوریتی کانتکستمون چیه؟ میگه تو اینیتش یوزر رو بذار یوزر، اورجینال کانتکست رو بذاریم نان، تو اینترش بیایم get current user رو بگیریم بکنیم اورجینال کانتکستمون، مثلا کانتکست رو الان داره با یوزر داره ست میکنه، set current user و سلف رو برمیگردونه. تو اگزیتش هم میشه set current user میشه اورجینال فلان، اورجینال کانتکست. benefit of context میشه resource cleanup, error handling, state isolation, code organization, thread safety, transaction management. common use casesش چی هست؟ دیتابیس کانکشن و فایل اپریشن و نتورک کانکشن و لاک منیجمنت و کانفیگریشن منیجمنت و تستینگ انوایرمنت و خیلی چیزای مختلف و واقعا داره تو کانتکست برای ما هندلش میکنه. یعنی این کانتکست SSLی که ما در موردش صحبت کردیم صرفا یک مدلی از کانتکست هایی بودش که وجود داره و یک کانتکست سکیوریتیه، ولی به طور کلی خیلی مبحث مهمیه این قضیه. خب و خیلی مبحث پیچیده‌ای هم میتونه باشه، ولی خیلی مهمه برای یه دیولپر که این قضیه رو بدونه که اصلا کانتکست داره چیکار میکنه. خب ما هم الان خیلی ابتدایی وارد شدیم به کانتکست، ولی در ادامه بازم بیشتر در موردش صحبت میکنیم. فعلا فقط میخواستیم یه سری چیزهای حدودی بگیم که آقا اصلا این رپ سوکتی که ما در صحبت کردیم با SSL کانتکست داریم رپش میکنیم و همه اینجور داستانا چیکار داره میکنه و چیز مهمی هست. من فکر کنم که تا اینجا کافیه و این جلسه رو میتونیم تموم کنیم.
حالا تو جلسات بعدی احتمالاً هم از تلتون بود دیگه، اگه اشتباه نکنم آره اسمش تلتون بود، و هم از تنسور زیرو با صحبت‌های دیگه خواهیم کرد و به شکل موردی هم صحبت می‌کنیم. من حالا تو ویدیو قبلی که گذاشته بودم خیلی توضیح ندادم در مورد اینکه ما اصلا متد کاریمون چیه و می‌خوایم چیکار کنیم. خیلی کوتاه بخوام توضیح بدم، ما روشمون این شکلیه که وارد سورس کد میشیم، میریم سورس کد رو میخونیم و چیزهای مختلفی از توش در میاد و در مورد هر کدوم از مسائل صحبت میکنیم و این مدل ویدیوها رو میخوایم بذاریم. نمیخوایم آموزش بدیم کانتکست رو چجوری تعریف بکنید، چجوری از تایم اوت مثلا تو گو استفاده کنید تو کانتکست. اینا به اندازه کافی ریسورس واسش هست و لازم نیستش که توضیح بدیم. هم داکیومنت هست، هم ویدیو هست، واسش همه چیز هست. اما که تو سورس کد بتونیم حرکت بکنیم و دونه دونه مفاهیم رو در موردشون صحبت بکنیم، به نظرم مسئله مهمتری هست و بیشتر کمک میکنه. من شما رو فعلا به خدای بزرگ میسپارم تا ویدیو بعدی.